و مریم هاشمی. نگین طراحی برند ایریانو از 15 سالگی طراحی لباس رو شروع کرده و تو این زمینه تحصیلات آکادمیک رو گذرونده. مریم متولد 1373 مدیر این برنده و تو دانشگاه معماری داخلی خونده. برند ایریانو از سال 1394 فعالیت خودش رو شروع کرده. اصلا چی شد که اومدین سراغ طراحی لباس؟ این خب یه چیزی بود که خودم از بچگی احساس می‌کردم که شاید یه سری چیزا ژنتیکی تو بود، یعنی دوست داشتم که واقعا توی این زمینه فعالیت کنم و حالا از اون ابتدا یه سری چیزا رو خیلی بهش علاقه داشتم و خیلی کلا به مد و فشن خیلی علاقه داشتم و فکر کردم که شاید حالا با اومدن توی این زمینه بتونم انتخاب درستی کرده باشم تا رشته‌های دیگه و اینکه فکر کردم که شاید صنعت مد توی ایران هنوز خیلی جا داره برای اینکه پیشرفت کنه تا نسبت به صنعت‌های دیگه و احساس کردم بیشتر میتونم توی این زمینه مانور بدم و موفق باشم. فکر کنی الان چقدر تو کارتون موفقی؟ خب این یه چیزیه که نمیتونم خودم بگم، خیلی بیشتر بعد از دیگران پرسید، ولی خودم راضیم نسبت به اون پیشرفتی که فکر میکردم باید داشته باشم رو داشتم و حس خوبی دارم به این که تا اینجا تونستم یه سری از کارهایی که واقعا دوست داشتم رو انجام بدم. از روند طراحیتون بگیم. روند طراحی ما اول خب کانسپتش برمیگرده به اون چیزی که خیلی بستگی به محیط اجتماع داره، به اون چیزی که اون روزا حال و هوای مردم باشه. من خیلی به اینا اهمیت میدم، یعنی خیلی دوست ندارم دور از اون چیزی که مردم میپوشن طراحی کنم و دور از فضای ذهنیشون باشه. خیلی بیشتر سعی میکنم به مناسبت‌های مختلف اون کاری که میخوام ارائه بدم یه حالا از چه ترکیب رنگ، یعنی کالکشن بندی داریم. دقیقاً برای هر فصلی، برای هر مناسبتی ما یه کالکشن جدید داریم. خب تا حالا چه کالکشن هایی داشتین که واسه مردم بیشتر جذاب بوده و بیشتر جذب شدن؟ کالکشن آخری که مثلا داشتیم برای خب همین 1 ماه اخیر بوده که کالکشن بلک بود و اینکه فکر کردیم توی این ماه شاید خیلی‌ها بتونن ازش استفاده کنن یا براشون خیلی قابل قبول باشه. در ماه محرم؟ برای حالا نه، در کل. چرا سیاه؟ چرا؟ خیلی شکیله، خیلی دوست داشتنیه، خیلی قابل استفاده است و اینکه به نظر من هر خانومی توی رنگ مشکی واقعا یه جذبه و یه کاراکتر خیلی خاص داره. خب یکم بیشتر راجبش توضیح بدین، راجب این کالکشنتون. مورد استقبال قرار گرفت. خیلی مورد استقبال قرار گرفت و اینکه ما سعی کردیم پارچه هاشو واقعا از بهترین متریال و پارچه هایی که هستن تهیه کنیم و حالا طرح‌هایی که زدیم بیشتر فشن بود و اسپورت بود، خیلی رسمی نبود. چیزی بود که فکر کردیم شاید توی این تایم مثلا خیلی دانشگاه میتونن باهاش برن، حتی هم میتونه براشون کژوال باشه، هم میتونه رسمی باشه. کاریه که میشه در واقع توی 2 تا استایل قابل استفاده باشه. خیلی ببین مثلا یکی میگه من از دریا الهام میگیرم، از درخت الهام میگیرم. میگم ما کالکشنمون رو خیلی اینجوری، یعنی این سبکی نیست، نه اصلا. یعنی هیچ وقت اینجوری نبوده که از طبیعت یا از سبکای معماری یا حالا هر چیز دیگه بخوایم الهام بگیریم. بیشتر مناسبتی بوده، یعنی بیشتر به فضای جامعه دقت کردیم تا اینکه بخوایم مثلا از طبیعت یا حالا هر چیز دیگه الهام بگیریم و همین به نظر من باعث تفاوت کالکشن با بقیه یا حالا کسایی که دارن طراحی میکنن باشه. امضای خاصی تو کارتون دارین؟ امضای خاص که به نظر من کپ کارای ما میتونه امضای ما باشه. یعنی از نظر دوخت، از نظر ایستادگی و وایسادن یه لباس تو تن یه شخص، ما یه کپ کار خیلی خاص داریم که بیشترم روی همون مانور میدیم و همون رو باهاش بازی میکنیم و تکرار روش داریم و اون رو امضای کار خودمون میدیم. منظورتون چیه از این کپ؟ یعنی به طراحی بر نمیگرده، به دوخت برمیگرده؟ هم طراحی هم دوخت، یعنی واقعا جفتش توش خیلی موثره.
طراحیش در واقع یه کاریه که خب یه کار آزادیه که به تن نمیچسب و یه کار کوتاهه و اینکه ما دوست نداشتیم که حالا خیلی از طراحا میان کاری بلند و کاری خیلی برشدار و یه ذره حالا به نظر من عجیب غریب میاد طراحی میکنن. ما اینو خیلی نپسندیدیم و اومدیم به عنوان امضای خودمون یه سری کارهای خیلی ساده تر و خیلی مینیمال تر انتخاب کردیم که اون رو واقعا مینیمال بودن کارها رو امضای خودمون میدونیم. چجوری کارتون رو پرزنت میکنین تو این بازاری که الان همه شدن طراح لباس؟ خیلی بیشتر آدما میان سمت این کار چون حالا فکر میکنن شاید بازار خوبی داره. شما چی کار کردین که بیشتر دیده بشین؟ به نظر من بیشتر دیده شدن اول خیلی خیلی مرتبط به محصوله، ولی در درجه دوم که حالا به غیر از کیفیت کاری که ارائه میدی، پرزنت کردن ما از طریق اینستاگرام و سوشال میدیا هستش و اینکه خیلی سعی کردیم بیشتر توی فضای مجازی خودمون رو بتونیم جا بندازیم از طریق حالا تبلیغاتی که کردیم، با مدلایی که کار کردیم، با بلوگرهایی که کار کردیم و این حساسیتی که همیشه بابت کیفیت کاری که تحویل میدیم به مخاطب به نظرم توی این بازار تونست برای یه سری خیلی جذاب باشه و جذب برند ما بشن، چون که خیلی با وسواس خیلی خیلی زیادی همه چیز انتخاب میشه. تو ایونت هم شرکت میکنی؟ متاسفانه خیلی از ایونت هایی که گرفته میشه اون استانداردهایی که باید رو ندارن و به همین دلیل ما همیشه ترجیحمون این بوده که این کار رو نکنیم، که یک بار هم این تصمیم رو گرفتیم و تا حالا یه جاهایی هم پیش رفتیم با اون ایونت ولی خب واقعا به نتیجه نرسید به خاطر اینکه اون استانداردهایی که باید رو ندارن و از هر مجموعه ای، از هر کلکشنی کسایی که سبک طراحی به هم نزدیکی واقعا ندارن دعوت میشن و کنار هم گذاشته میشن، به نظر من به چه قشنگی نداره. یعنی میگین این ایرادشونه که با تنوع خیلی زیاد آدما رو دعوت میکنن به ایونت؟ تنوع شاید نمیشه بهش گفت، یه ذره سبک کارها و اون چیزی که هر شخصی داره ارائه میده باید به همدیگه نزدیک باشه تا اینکه خیلی فضایی نشه که حالا یه اسم خیلی خودمونی بخوام روش بذارم واقعا جای تأسف داره ولی شبیه واقعا بازارهای روز میمونه که حالا شاید خیلیا بخوام برن اونجاها خرید کنن، به خاطر اینکه خیلی غیر حرفه‌ای داره کار میشه توی این زمینه. ایونت هایی که داره توی کاخ نیاوران گرفته میشه که فضای تاریخی اصلا نباید این کار انجام بشه اونجا، یا حالا جاهای دیگه به نظر من کار درستی نیست. یعنی هر کسی توی شوروم خودش بتونه تخصصی کار کنه و حتی خودش برگزار کننده ایونت ها باشه خیلی کار بهتری. مخاطباتون چه قشری هستن؟ مخاطبامون قشر تقریبا میتونم بگم نرمال جامعن، نمیخوام بگم که حالا خیلی قشر خاص جامعن یا خیلی آدمای سطح حالا بالاترین سطح اجتماع هستن. ما مشتریامون شاید واقعا از همه قشری باشن، چون که کلا اعتقادمون بر این بود از اون اول که بتونیم از نظر طراحی، از نظر کیفیت و قیمت یه جوری پیش بریم که هر کسی بتونه از برندمون استفاده کنه. اصلا اعتقادمون بر این نبود که بخوایم کلا کارمون رو یه جوری پیش ببریم که بگیم ما فقط با یه قشر خیلی خاص از جامعه کار میکنیم. نه، به نظر من هر کسی باید بتونه از یه برندی استفاده کنه و قیمت ها و شرایط معقولی باشه که مخاطب ها محدود نشن. این حالا اعتقادی بود که ما از اون اول سعی کردیم خیلی بهش عمل کنیم. با شریک کار کردن سخت نیست؟ بستگی داره که چه شریک باشه. خب ما غیر از اینکه خب حالا با هم شریک هستیم فامیل هم هستیم و این خب خیلی مهمه و اینکه شرایط شریک بودن به درک متقابل و همکاری و اینا خیلی ربط داره و فکر میکنم که شاید هر کسی نتونه با شریکش کنار بیاد. چجوری با هم تقسیم کار کردیم؟ ما اولش که این بیزنس رو شروع کردیم خب بیشتر همش با هم بودیم، با هم همکاری میکردیم حالا تو هر زمینه‌ای، ولی خب به یه جایی که رسیدیم که بیزنسمون یه ذره پیشرفت کرد و یه ذره حالا توی
شناخته تر شد تصمیم گرفتیم که یه ذره تقسیم وظایف کنیم. خانم هاشمی نگین جان بخش طراحی رو به عهده دارن و من بخش مدیریت مجموعه رو. خب شما چجوری کار احتمالاً پرزنت میکنین کارا رو واسه فروش برای حالا تبلیغات چیکار میکنین دقیقاً؟ من بیشتر با مردمی که خب با ما از ما خرید میکنن و مشتریا بیشتر در ارتباطن و اینکه خب میدونم که فضای مشتریا و حالا هوای مشتریا چیه و چی رو دوست دارن که بپوشن و چه چیزی رو از برند ما توقع دارن. خب این چیزیه که در اول یه بیزینس چجوری متوجه این میشین؟ خب ما خیلی اولین چیزی که توی بیزینسمون خیلی بهش افتخار میکنیم این که نحوه برخوردمون با مشتریه. خیلی با مشتری احساس صمیمیت میکنیم و اینکه خب در وهله اول حس میکنیم که اون کار برای خودمون دوخته میشه و از لحاظ کیفی و از لحاظ چجوری متوجه سلیقه‌شون میشین؟ وقتی با مشتری صحبت میکنیم ما همون چیزی رو برای مشتری طراحی میکنیم که خودش میخواد. مثلا اگر قد کار، نوع پوششش، همه اینا بستگی به طراحی ما داره. یعنی شخصی دوزی میکنی؟ هم شخصی دوزی میکنیم، همین که خب یه سری کار ارائه میدیم برای مشتریای خاص. شرایط اقتصادی باعث نشد که کم کارتر بشین یا فروشتون کمتر بشه؟ چیزی که ما بهش اعتقاد داریم اینه که شاید یه خورده شرایط برامون سخت باشه ولی باعث نشده که ما بگیم که خب نه ما نمیتونیم تو این کشور فعالیت کنیم یا خب شاید برامون انقدی خیلی جاها سود نداشته، شاید خیلی ضررها دیدیم تا به اینجا رسیدیم ولی خب بیشتر برامون اون برند و اون حرفه مهمتر بوده نسبت به سودی که حالا از اون حرفه میگیریم. برنامه‌تون واسه آینده کاریتون چیه؟ ما از اول که این بیزنس رو شروع کردیم بیشتر روی این تمرکز کردیم که بتونیم تو سطح بین‌المللی هم حضور داشته باشیم. یعنی از اول کارا به جوری پایه‌گذاری شدن، هم از لوگو، هم از طراحی، هم از نظر همه چی جوری بودیم که بتونیم توی سطح بین‌المللی هم حضور داشته باشیم و برنامه‌مون برای آینده هم قطعاً همینه. شما فکر می‌کنین که کارتون چه ویژگی داره که واسه مردم جذاب بوده؟ مهمترین ویژگی که فکر میکنم خیلی جذاب بوده کیفیته. چون ما کارمون رو توی اینستاگرام پرزنت میکنیم و خیلی روی عکاسیمون حساسیم. مهمترین چیزی که شاید بهتون بگم متفاوت کرده کارمون رو اینه که مشتری اون چیزی رو که توی عکس میبینه تحویل میگیره و این خیلی توی فضای اینستاگرام توی این روزا خیلی مهمه و اینکه باعث میشه که اعتماد کنه به ما و شاید خیلی مسافت کمی با شوروم ما داشته باشه ولی باعث میشه که اعتماد کنه به ما، زنگ بزنه و اینترنتی ازمون سفارش بگیره و شاید قطعاً بهتون بگم فروش ما از طریق اینترنتی برابری میکنه با فروش یک فروشگاه. شما به عنوان کسی که کار مدیریت مجموعه رو به عهده دارین توی برگزاری ایونت ها چه مشکل و ایراد و خلایی میبینین که تو ایونت ها شرکت نمی‌کنید؟ یکی که یه سری چیزایی که خیلی مهمه مکان برگزاری ایونته و اینکه بتونه یه مکان مناسب با اون کانسپتی که توی ایونت هستش برگزار بشه و یه سری چیزا که هست اینه که بحث قیمت کارها هستش. طراحایی که هستن از قیمتی با هم خیلی متفاوتن و این یکی از مشکلات بزرگ این ایونت ها هستش.